عزیز دل، باید چیزی از تو بپرسم. سوالی لطیف اما واقعی. آیا متوجه شده ای؟ آن شل شدن عجیب و ظریف درونت، این احساس که چیزی که روزی تو را در زنجیر قلب شکسته نگه داشته بود دیگر همان قدرت را ندارد. انتظار دیگر مثل قبل نمی سوزاند. سکوت دیگر آنقدر بلند طنین نمی اندازد. احساس می کنی چیزی بسیار قدیمی درونت باز می شود. این تصادفی نیست. این برخاستن الهی زنانه است. چرخه هایی را می بندد که زندگی های زیادی از این مسیر را تعریف کرده بود. و اینجاست بخش مهم. این فقط پایان دادن به درد نیست. یک آشکارسازی پنهان در آن سوی این بسته شدن هاست. حقیقتی آنقدر زنده و ملموس که وقتی آن را ببینی دیگر هرگز به شیوه قدیمی زندگی یا دوست داشتن باز نمی‌گردی. من آن را در پایان با تو در میان می‌گذارم، اما فعلا با من بمان. بیایید با هم از 5 چرخه‌ای که زن الهی همکنون در حال حل کردن آنهاست عبور کنیم. اما قبل از شروع این 5 چرخه ازت دعوت میکنم که اگر این پیام ها قلبت رو تغذیه میکنه و تو رو در روزهای سخت همراهی میکنه، حتما عضو این کانال شی، ویدیو رو لایک کنی و همچنین این ویدیو رو با عزیزان جانت به اشتراک بگذاری. مرسی که اینجایی. حالا با من نفس بکش. بیایید قدم بگذاریم در حقیقت. چرخه اول. چند شب را در برزخ زندگی کردی، منتظر پیام، بازگشت و انتخاب شعله خود موندی. انتظار تبدیل به هویت شده بود. به تو یاد داد شادیت رو کوچیک کنی، زندگیت رو متوقف، زمان رو با سرعت دیگران بسنجی. اما میتونی احساس کنی این حلقه قدیمی داره حل میشه. زن الهی دیگه در حالت تعلیق یخزده نیست. او در حال حرکت به جلو است. این انتظار یکی از عمیق‌ترین زخم‌های مسیر شعله دوقلو بوده. تو رو مجبور کرد به در بسته خیره بمونی، گوش کنی برای قدم‌هایی که هرگز نیومدن. هر سکوتش کش می اومد تا ابدیت. هر روز بی حضور او اثبات می شد که تو ناقصی. یاد گرفتی نفست رو حبس کنی، معلق زندگی کنی. انگار زندگیت فقط وقتی آغاز می شد که اون برگرده. اون درد در استخونت حک شد. با این حالا حس می کنی داره می لغزه و میره. چشماتو ببند و به سنگینی اون انتظار فکر کن. به چک کردن بی پایان پیام ها، به تنشی که با هر پیامک در بدنت می اومد. به شبهای تو خالی که دنیا ساکت بود اما قلبت می تپید. و حالا تغییر رو ببین چطور اخیراً به چیز دیگه ای لبخند زدی، به گلی شکوفه زده، به گفتگو با دوستی، به آهنگی که فراموشش کرده بودی. ببین چطور بدون اینکه اون شاهد باشه خندیدی. این زن الهی بیدار شده درون تو هست. این رهایی است. این بی‌تفاوتی نیست. این تظاهر به اهمیت ندادن یا بستن قلبت نیست. این یادآوری هست که زندگیت در حالت انتظار نیست. عشق به تعویق نیفتاده. عشق همین حالا در گرمای حضور خودت دمیده میشه. در شورهایی که دوباره به خودت اجازه میدی بچشی. در شادی که بی اجازه بالا میاد.
و اگر بخشی از وجودت هنوز داره درد میکشه، بذار لطیف باشه. دستت رو روی قلبت بذار و ضربانش رو حس کن. آروم با من بگو: من دیگه منتظر نیستم. من در لحظه حال زندگی میکنم، در همین اکنون. اجازه بده این حقیقت در بدنت جا بیفته، چون اتاق انتظار زندگیت در حال فرو ریختنه و اون چه که باقی موند آزادیه. چرخه دوم: گرسنگی برای تأیید. به خاطر داری اون درد طلب اثبات رو؟ منتظر نشانه، پیام، هر چیزی که بگه تو برای اون مهمی. اون گرسنگی آرامشت رو میبلعید. اما زنانه الهی این چرخه رو پایان میده. او به یاد میاره که خودش اثبات هست. سالها ارزش خودت رو با خورده ها اندازه گرفتی، با نگاهی، با توجه ناگهانی که پشتش سکوت بود. هر تکه کوچیک مثل اکسیژن بود، اما نبودش ریه‌هات رو میسوزند. به خودت گفتی اگر جواب نده من کافی نیستم. اگر سکوت کنه من اصلا وجود ندارم. این زخم الهه زنانه است. توهم این که عشق باید از بیرون ثابت شه، انگار خود وجودت بزرگترین اثبات نیست. چشماتو ببند. یکی از اون شبها رو تصور کن که به صفحه گوشی خیره شده بودی. ضربان قلبت در احتمال یک پیام گره خورده بود. حس کن اون تنش رو در سینت، اون نفسهای سطحی، اون محو شدن همه چیز در پس زمینه. و حالا ببین چطور اخیراً سکوت تو رو نمیخوره. شاید هنوز درد رو حس کنی، اما زیر اون یک صدای آرام هست که میگه یک حس سالم، چه او تماس بگیره چه تماس نگیره. اما زیر اون یک صدای آروم هست، یک حس سالم، چه اون تماس بگیره چه نگیره. این جوهره تو هست که فضای خالی رو پر میکنه. این تغییر بی‌حسی نیست، این کامل شدنه. الهه زنانه داره حقیقت رو پس میگیره. او به تأیید نورش نیاز نداره، اون خودش تأیید هست. وقتی وارد اتاق میشی هوا تغییر میکنه. وقتی حقیقتش رو میگه انرژیش رو بالا میبره. وقتی به چشمان خودش در آینه نگاه میکنه بیاد میاره که من همون نشونه‌ای هستم که منتظرش بودم. پس گرسنگی محو میشه. دست دراز کردن پر اضطراب به نرمی از بین میره. اشتیاق هنوز هست اما دیگه زخم نمیزنه. لطیف میشه، وسیع، زنده، با حاکمیت درونی. تو دیگه برای خورده ها گدایی نمی کنی، چون حضور خودت مثل یک ضیافته و در اون لحظه بیاد میاری که هیچ چیز نمیتونه اثباتت رو بگیره، چون همیشه درونت نوشته بوده. چرخه سوم: الگوی فداکاری خودت. این سنگین ترین بخشه. چند بار نیازهای خودت رو ساکت کردی تا پیوند رو نگه داری؟ چند بار بله گفتی وقتی بدنت فریاد میزد نه؟ زن الهی زندگی های بسیاری از بخشش بیش از حد رو حمل کرده، اما این بدهی کارمیک داره حل میشه. این همون خستگی پس از خالی کردن خودته. رنجش آرومی که وقتی برخلاف حقیقت بله گفتی باقی میمونه. دردی در سینت وقتی میفهمی بیش از اون چه که داشتی دادی، با امید اینکه کافی باشه تا ارزش خودت رو ثابت کنی. نسل هاست زنان این داستان رو حمل کرده. عشق یعنی فداکاری، یعنی تمامیتش رو روی قربانگاه بذاره تا پیوند باقی بمونه.
تا اون پیوند حفظ بشه. اما این عشق نیست، این بندگیه. چشمات رو ببند و لحظه ای رو به یاد بیار که زیادی بخشیدی. شاید شب تا صبح بیدار موندی طوفان اون رو آروم کنی در حالی که طوفان خودت رو نادیده گرفتی. شاید سکوت کردی تا اون احساس فشار نکنه. سنگینی اون خاطره ها رو حس کن در بدنت. انقباض در معدت، وزنی کند در قلب. این همون نشانه چرخه قدیمیه. و حالا تصور کن متفاوت انتخاب کردن رو. خودت رو ببین که میگی الان نمیتونم این کارو بکنم. باید به انرژی خودم احترام بذارم. حس کن نفسی که به بدنت میاد، فضایی که باز میشه، سبکی که سینت رو پر میکنه. این آزادیه. عشق تو رو خالی نمیکنه. عشق تو رو تغذیه میکنه. عشق از تو نمیخواد تکه های خودت رو ببری. تو رو میخواد که کامل بایستی، برابر ملاقات کنی، در تعادل بدی و بگیری. هر بار خودت رو انتخاب میکنی به همتای خودت یاد میدی که چطور در حقیقت با تو ملاقات کنه. هر بار نیازهای خودت رو محترم میشمری، اتحادی رو دعوت میکنی که روی زمینی محکم بالا بیاد، نه نابرابری. وقتی گناه در گوش زمزمه میکنه که خودخواهی انتخاب متفاوته، مکث کن. دستت رو روی قلبت بذار و به خودت یادآوری کن که این خودخواهی نیست، این مقدسه. این الهه زنانه است که از فداکاری بیرون میاد و به حاکمیت خودش قدم میگذاره. و وقتی این چرخه جدید رو ادعا میکنی، فقط خودت رو آزاد نمیکنی، بلکه معنای عشق رو در این مسیر دوباره میسازی. چرخه چهارم، باور این که درد عشق رو ثابت میکنه. شاید فریبنده ترین چرخه این بوده. هرچه بیشتر درد بکشی، بیشتر باید سرنوشتت باشه. رنج به جای قداست نشسته بود. اما این رو واضح بشنو. درد اثبات نیست. حضور اثباته. خودتو تصور کن در گذشته روی زمین گریه میکنی. درد رو مثل یادگار مقدس در آغوش گرفتی. و بعد اون رو الان تصور کن. ایستاده، فهمیده که اشک‌ها وفاداری رو ثابت نمی‌کنن، بلکه نشون میدن درسی برای حمل خیلی سنگین بوده. زن الهی شادی رو به عنوان نشانه حقیقی عشق پس میگیره. اشتیاق دیگه رمانتیک نمیشه. درد دیگه تقدیس نمیشه. در عوض آرامش و حضور پایدار مرکز صحنه رو میگیره. آیا متوجه شدی حتی اشتیاقت نرمتر شده؟ مثل آسمون باز، نه طوفان. این به خاطر حل شدن این چرخه است. نسل هاست زنانه قربانی رو با قداست و رنج رو با اثبات عمق اشتباه گرفته. به تو گفته بودن هر چقدر که سخت‌تر باشی واقعی تره. و بنابراین زخم‌ها رو مثل مدال افتخار حمل کردی. طاقت آوردن و با عشق ورزیدن اشتباه گرفتی. اما روح تکنون در گوش تو زمزمه میکنه که این پیوند هرگز قرار نبوده با این اندازه شکستن اعتبار بگیره. قرار بود با میزان گسترشش شناخته شه. حالا حس کن چی میشه وقتی اجازه میدی شادی هم مقدس باشه. صدای خنده هات، راحتی نفس کشیدن، گرمای سکوت بدون آشوب. اینها نشونه بی‌تفاوتی نیستن، نشونه های درمان هستن. حقیقت اینه که درد هدف داشت. تو رو شکست تا یادت بیاد چطور برخیزی.
اما حالا زنانه در حال برخاستن به عشقی هست که نیازی نداره از طریق رنج اثبات شه. عشق خودش رو از طریق حضور نشون میده، از طریق صلح، از طریق تغذیه کردن، نه تهی کردن. پس وقتی دیدی اشتیاق نرم میشه، جشن بگیر. وقتی درد به گشودگی تبدیل شد، اونو گرامی بدار. این از دست دادن عشق نیست، این عشق تصفیه شده است، همون زنانه الهی. این زنانه الهیه که شادی رو به عنوان واقعی ترین مدرک پیوند مقدس پس میگیره. و چرخه پنجم، عمیق‌ترین چرخه این دروغ بوده که تو بی قدرتی، که در رحمت الهی گیر افتادی یا در انتخاب‌های همتات محبوس شدی. این روایت در حال پایانه. زن الهی نقش خودش رو به عنوان هم‌آفریننده باز پس میگیره. به تصمیم‌های کوچیک اخیرت فکر کن. انتخاب برای درمان زخمی، گفتن حقیقتت، تغییر انرژیت. حس کردی این انتخاب‌ها موج می‌سازن؟ این هیچ نیست، این خلق کردنه. تو قربانی این پیوند نیستی، تو نیرویی هستی که اون رو شکل میده. لحظه‌ای که این رو بشناسی همه چیز تغییر میکنه. دیگه منتظر اجازه نمیمونی و شروع میکنی با تجسم عشق اتحاد رو ببافی. این حاکمیته، این چرخه‌ای هست که همه چیز رو عوض میکنه. سالها ممکنه باور کرده باشی بی قدرتی چون هیچ چیز حرکت نمی کرد. قلبت رو دادی و او باز هم رفت. برای نشونه دعا کردی و سکوت جواب داد. خودت رو قانع کردی که سرنوشت چیزی ثابته. نوشته شده در ستاره ها فراتر از دسترس تو. اما روح زمزمه میکنه، اونم متفاوت. سرنوشت به انرژی که مجسم میکنی احترام میذاره و در برابرش خم میشه. هر انتخاب درمانی، هر گام به سوی تمامیت خودت بسامد این پیوند رو تغییر میده. تو منتظر زمان الهی نیستی، بلکه تو خودت زمان الهی هستی. چشماتو ببند و لحظه ای رو بیاد بیار که متفاوت انتخاب کردی. شاید مرزی گذاشتی به جای سکوت. شاید تمرکزت رو به درونت برگردوندی و زخمی رو درمان کردی به جای تعقیب توجه اون. یادآوری کن چطور بعدش انرژی تغییر کرد. شاید نه فوراً در سطح، اما در زیر جریان، در آن حس آرام چیزی که باز شد. این موج قدرت تو هست. این کنترل نیست. این زور زدن برای وقوع اتحاد در زمانبندی خودت نیست. این شناختن اینه که حضورت منفعل نیست. تو هم آفریننده‌ای با خود زندگی. توانایی داری پیوند رو همراستا کنی، پویایی رو دگرگونی کنی، نه با فشار بیرونی بلکه با تجسم کامل عشق در خودت. اونقدر که تمام میدان اطراف تو دوباره سازماندهی شن. این رو نفس بکش برای لحظه ای. ثبات رو در سینت حس کن وقتی میدونی بی دست و پا نیستی. گرما رو در کف دستات حس کن وقتی میفهمی انتخابات مهمن. این حاکمیته. و وقتی که درون بیستی، توهم بی قدرتی برای همیشه حل میشه. عزیز جانم، این همون آشکارسازی که در آغاز بهت وعده‌شو دادم. وقتی این 5 چرخ بستشن فقط به درد پایان نمیدی، وارد حالت زندگی اتحاد میشی. اتحاد دیگه وعده دور نیست، به ارتعاش روزانه تبدیل میشه، به بسامدی که در نفست انتخابات
حضورت حمل میکنی و وقتی اون رو مجسم میکنی زندگی چاره‌ای جز برخاستن برای ملاقات با تو نداره. شعله دوقلوت اون رو حس میکنه. جهان پیرامونش رو سازمان میده. دیگه برای روزی دیگه زندگی نمیکنه. شروع میکنه به زیستن اتحاد در اکنون. این همون لحظه ای هست که مسیر دگرگون میشه. این درباره گرفتن دست او یا شکستن سکوتش نیست. این درباره کشف این هست که اتحاد همین حالا در تو زنده هست. در شیوه حرکتت، نفست و برخوردت با جهان، با قلبی باز بافته شده. میتونی احساسش کنی؟ اون آرامش لطیف در سینه‌تو، اون اطمینان بی صدا که فارغ از حضور اون کامل هستی. این همون حسیه که اتحاد وقتی به تعویق نمیافته داره و از این حالت همه چیز تغییر میکنه. گفتگوها متفاوت جریان پیدا میکنن. سکوتت دیگه به همون شکل زخم نمیزنه. حتی اشتیاقت سبکتر میشه. بیشتر شبیه افقی که تو رو جلو میکشه تا طوفانی که تو رو به زیر بکشه و زندگی شروع میکنه این بسامد تو رو بازتاب میده. همسفر روحی عزیزم، شکر حضور ارزشمندت. اول اینو بهت میگم که خیلی دوستت دارم، چون این عشق زیبای درون قلب تو به جهان نور میتابونه و برات از صمیم قلبم با همه وجودم آرزوی زیباترین ها و بهترین ها رو دارم. آرزو میکنم غرق در سلامتی، شادی، خوشبختی، ثروتمندی بشی و همه اینا رو خودت به دست بیاری و ازت میخوام که قدر خودت رو بدونی. ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنی. اگر کانال رو سابسکرایب نداری سابسکرایب کنی. گزینه هایپ اگر برات فعال هست روی گزینه هایپ کلیک کنی. این ویدیو رو با دوستان عزیزت به اشتراک بگذاری. در نهایت با عشق به تک تکتون میگم که خیلی دوستتون دارم. رؤیا تاروخ. یا حق. خدا نگهدار.